مگه میشه یه نفر توی 17 سالگی کتاب چاپ کرده باشه، مدال شنای کشوری گرفته باشه، عضو ثابت محفل مشاعره هم باشه، یه روز بیاد به من بگه که دکتر هر کاری میکنم نمیتونم درست بخونم، دارم اعتماد به نفسم از دست میدم، دارم خودمو گم میکنم. دردناکه که یه آزمون بتونه اینقدر یک آدم توانمند رو از خودش دور کنه. کنکور باعث میشه خیلیا که حتی بدون اون هم میتونستن موفق باشن، آرزوهاشون رو گم کنن، اعتماد به نفسشون رو گم کنن، مسیرشون رو گم کنن، خودشون رو گم کنن. من فقط یه جمله بهش گفتم: ببین، یه لاک پشت هیچ وقت متولد نمیشه که بدوه، اما میتونه با همون ریتم آروم خودش از 100 تا خرگوش سریع‌تر برسه، چون خودش رو میشناسه. اگه تو هم حس میکنی مسیرت با بقیه فرق داره، اگه حس میکنی قرار جور دیگه ای بدرخشی، برام بنویس متولد. کمکت میکنم مسیر واقعی تو پیدا کنی.